قهوه نوشیدنی که جز تفریحات مردم دنیا شده. و اما استارباکس، برندی که لوگو و اسمش برای تمام قهوه خورا آشناست، با اینکه تو ایران شعبه‌ای نداره. امروز میریم به شلوغ‌ترین کافه‌های تهران تا یکی از محبوب‌ترین آیتم‌های منوی استارباکس یعنی آیس کارامل ماکیاتو رو با هم دیگه مقایسه کنیم. اولیش هم کافه رئیس. و اما قبل از رفتن به هر کدوم از این کافه ها میخوام چند تا از نظرات مشتریاشون رو توی گوگل و اسنپفود براتون بخونم تا ببینیم نظر مشتریای واقعیشون راجع به این کافه ها چیه. با توجه به قیمت بالا حداقل نباید نصف لیوان باشه. یه ذره به توضیحات دقت کنید. 1 ستاره. هات چاکلت بزرگ نصف تو لیوان پر شده بود. دقیقاً اندازه هات چاکلت کوچیک. روی لیوان‌ها هم نزده بود چی به چیه. مجبور شدیم درشون رو دونه دونه باز کنیم بفهمیم چی مال کیه. 4 ستاره. آیس کارامل ماکیاتو. این واقعاً محبوب دل هاست. اینجا هم جزء جاهای معروف تهرانه که ما خیلی هم شعبه زیاد داره، یعنی همه جای شهر هم در دسترسه. بریم ببینیم که چجوریه. خوشمزه است. ولی من دوست دارم آیس کارامل ماکیاتو شیرش شیک شده باشه. ولی خب اینم بد نیست. قهوهش خیلی قهوه انگار رستش خیلی خوب بوده. خب ولی شیرینی، من گفتم شیرینیش هم کم باشه کاراملش، ولی بازم شیرینیش یه ذره اذیت میکنه. خیلی شیرینیش زیاده. یه ذره هم بزنیم شاید بهتر شه. آیس کارامل با کیفیتی. قهوه رئیس، بخوام نظر کلیمو راجبش بگم، خیلی قهوهش کم بودش، یعنی علاوه سایز از قهوه فروشی‌های دیگه خیلی سایزش کوچیک‌تر بود. و اینکه ماکیاتو نبودش و این ماکیاتو نبودنش فکر می‌کنم یعنی شیر رو شیک نکرده بودن، یعنی شیر رو همینجوری ریخته بودن. و اینکه به طور کلی بخوام بهش نمره بدم، قهوهش خیلی قهوه با کیفیتی بود، ولی کارامل ماکیاتوی قوی نبودش. پس من نمره فکر کنم 7 براش خوب باشه. بریم کافه بعدی، کای کافه. 1 ساعت و 40 دقیقه واسه آماده سازی 2 تا نوشیدنی ساده. واقعا زمان زیادیه. 3 بارم اعلام تأخیر کردم. 3 ستاره. ما آیس کارامل سفارش داده بودیم ولی چیزی که تحویل گرفتیم آیس لته بود. سیرپ کارامل نداشت اصلا. 3 ستاره. آیس کاراملش مزه همه چی میداد جز آیس کارامل. معلوم نیست چی ریخته بودن توش. 2 ستاره. کافه دوم، کای کافه. بریم تست کنیم ببینیم چجوریه. صفه. خب کای کافه والا وایب استارباکس رو خیلی میده، یعنی یه صف طولانی و یه سفارش طولانی و وایب استارباکس رو خیلی میده. منوش هم خیلی تنوع زیاد بود، دقیقاً این استارباکس. بریم ببینیم که آیس کاراملش چجوریه. آیس کارامل واقعاً جز محبوب ترین قهوه‌هایی فکر کنم هر قهوه خوریه تو تابستون، حتی زمستون. من تو زمستونم خیلی دوست دارم. دوستانی که آیس کارامل بازن تو کامنت ها بنویسن. این ماگش هم خیلی بیشتر است، بعد حجمش هم خیلی بیشتر از کافه قبلیه. بریم تست کنیم این چجوریه. کاراملش یه طعم خاصی میده، یعنی اینجوری مثل کارامل همه جا نیست. یه طعم خاصی میده. پکیجینگش رو که خیلی دوست دارم. قهوهش هم قهوه با کیفیت مشخصه. رو بذارم. خوشمزه است. خوشمزه است، دوست دارم. نکته جالبی که راجع به این آیس کارامل هستش، طعم کاراملشه. یعنی یه طعم کاراملی داره که شما هر جایی نچشیدید. یعنی هر کافه‌ای این مزه کارامل رو نمیده و کیفیت قهوه و شیرش هم خیلی با کوالیتیه. و اینکه تا اینجا یعنی دومین کافه به نظرم از اولی خیلی بهتره. حالا بریم کافه‌های بعدی هم ببینیم چجوریه. واقعا طعمش رو دوست دارم. با اینکه اینم شیرش شیک شده نیست، یعنی ماکیاتو نیست، ولی خب
نسبت به قبلی خیلی بیشتر دوستش دارم، هم پکیجینگشو هم طعم کاراملش. اما کای کافه کارامل ماکیاتوش واقعا جز کارامل ماکیاتویی بود که من کاراملش رو خیلی دوست داشتم و اینکه به نظرم کوالیتیش خیلی خوب بود، هم پکیجینگش هم کوالیتیش و هم وایب استارباکس و اون صف و فلان رو میداد و به نظرم میتونه نمره 9 بگیره. و کافه بعدی سایدینیا. آقا این بغله، بریم سایدینیا. کوکی بسیار مونده و صفر بود، باش خرس فساد بازی کردیم. 1 ستاره. بیکیفیت با مزه شدیداً سوخته، همشو ریختم دور، امیدوارم اسنپ فود پیگیری کنه. 1 ستاره. اصلا از این فروشگاه انتظار نمیرم، اگر امکانش بود عکس سفارشم آپلود میکردم. لیوانا تا نصف پر بودن، واقعا خجالت آوره. 1 ستاره. حالا پکیجینگش رو که اصلا دوست ندارم همونجوری که میبینیم، ولی بریم ببینیم که طعمش بزنم. اینجا گیر دادم به اون ویدیو نگیریم، ببخشید کادر و اینا اگه بده. اصلا خوب نیست، یعنی طعم عجیبی میده کاراملش، حتی شیرش. اصلا خوب نبود، هم شیرش مزه بدی میداد، هم به نظرم کاراملش کارامل عجیبی بود، مزه کارامل نمیده، مزه فندقی تهش داره، اصلا خوشم نمیاد. بعد یخش هم آب شده، مزه آب میده جوری. خب راجع به نمره هم بگم، کیفیت، پکیجینگ، رفتار کلا چیز جالبی نبود و قهوهش هم اصلا دوست نداشتم، یعنی نه شیرش نه کاراملش نه قهوهش چیز خاصی نبود که بگیم سایدینیا خیلی خفنه و به نظرم نمره 5 4 5 بسشه، یعنی اصلا اون چیزی که تو اینستاگرام و اینا میبینید کلا الکیه، من حال نکردم. اینا ما بندازم بره. بریم کافه بعدی، کافه لمیز که یکی از معروف ترینا و پرشعبه ترینا تو سطح کشوره. بریم لمیز ببینم. نه نفرستاده بودین، الان من با چی هورد بکشم این همه قهوه رو؟ 2 ستاره. بابا خیلی گرونه. 5 ستاره. بهترین آیس کاراملی بود که تا حالا خوردم. 5 ستاره. خب اومدیم لمیز، کافه‌ای که نسبتاً شعبه‌اش از بقیه کافه‌هایی که رفتیم خیلی بیشتره و تقریبا مثل استارباکسه و اینکه کلا یه سوالی که برام پیش اومد، چرا اینقدر هر جایی که میریم اینقدر شلوغه، یعنی اینقدر آب نمیخورم، قهوه فقط میخورم بچه‌ها. من موندم، یعنی اصلا بریم تست کنیم. خب بریم آیس کارامل بعدی. واقعا دیگه اینقدر آیس کاراملم در طول روز، منی که عاشق آیس کاراملم حال نمیده. بریم برای لمیز چجوریه. حتی من قبلا امتحان کردم، ولی خب ببینیم که امروز چجوریه. پکیجینگش که نسبتاً از سایدینیا بهتره و حجمش هم خوبه، حجمش هم زیاده. طعمش که مهمه، ببینیم چیه. طعمش هم خوبه، طعمش اونجوری نیست که بگی وای چقدر، چون کای خیلی خاص بود چیزش، اون طعم کاراملش و قهوهش. این یه طعم آیس کارامل مثلا ساده تر و معمولی تر داره، ولی طعمش خوبه، قابل قبوله، یعنی از سایدینیا یعنی 100 لول بهتره. خوبه دیگه، معمولیه، رو به بالاست، اونقدر خفن و عجیب غریب نیست ولی باحال. اما کافه لمیز کیفیت و کوالیتی قهوه و شیر و کاراملش خوب بود، ولی خیلی عجیب غریب و مثلا خاصم. اون قهوه‌ای که مثلا همه جا میتونی پیداش کنی، آیس کاراملی که همه جا میتونی بخوریش، ولی محیط و فضایی که داره به نظرم آرامش بخشتر از جاهای دیگه‌ای بود که رفتیم و من فکر می‌کنم نمره 7 نمره منصفانه‌ای باشه واسه لمیز. بریم کافه بعدی، امیر شکلات. Delicious waffles. 5 ستاره. افتضاح بود، فقط کف بود و یه ذره قهوه. 1 ستاره. اما امیر شکلات واقعا جز قدیمی ترین شعبه‌دارای قهوه ایرانه، چون همه شهرها فکر کنم شعبه داشته باشه. اگه تو شهرتون شعبه داره حتما بنویسید که کدوم شهر هستین.
بریم ببینیم چجوریه دیگه. آیس کارامل ماکیاتو، امیر شکلات. خب و اما آیس کارامل امیر شکلات، یکی از قدیمی ترین قهوه فروشی های تهران و حتی شاید ایران، چون شعبه‌هاش خیلی زیاده. فکر کنم از همه جایی که رفتیم اینجا شعبه‌هاش خیلی بیشتر باشه، ولی وایب استارباکس رو که اصلا نمیده. پکیجینگش هم یه پکیجینگ ساده و نی ساده و بریم ببینیم طعم قهوه‌اش چجوریه. من اصلا باید برم یه 10 کیلومتر بدوم بعد از این ویدیو. تا 4 صبح راجع به نجوم دارم فکر میکنم. خب هم نخور. خوشمزه است، خوب، معمولیه، خیلی خاص نیست، ولی از لمیز خوشمزه تره. یه بار دیگه. از لمیز خوشمزه تره، با کیفیت تره، فقط اصلا یه وایب یه کافه لوکال و محلی رو میده، یعنی وایب استارباکس و اون حس و هیجان میده. و اما امیر شکلات به نظرم یه کافه محلی میشد بهش گفت، نه استارباکس، و قهوهش قهوه خیلی خاصی نبودش، چون نه کارامل خاصی داشت نه قهوهش طعم خاصی میداد و به نظرم نمره 6 نمره منصفانه. و به نظرم کای کافه میتونه لقب استارباکس ایران رو بگیره، چون هم فضاش و هم صف و هم اون اتمسفری که تو اون کافه بود وایب استارباکس رو به ما میداد و پکیجینگ و قهوهش هم واقعا پرفکت بود. کارامل، شیرش، قهوهش عالی بود و به نظرم استارباکس ایران میتونیم به کای کافه بگیم. به نظر شما کدوم کافه میتونه استارباکس ایران باشه؟ حتما نظرتون رو بنویسین.